درود دوستان عزیز، آرمین هستم. اومدیم با یه قسمت دیگه از این، یه قسمت آموزشی دیگه از این بازی جذاب. لایک کنید، ساب کنید، حمایت کنید. قسمت های قبلی ها حدودا ثانیه دهم همین ویدیو براتون کارت کردم، برید ببینید اونا رو 100%. داخل این قسمت قرار داستان کلیه این هیروهاشو با هم دیگه ترجمه کنیم، ببینیم، بهتون بگم و اینکه تاپ 5 اون هیروهایی که تا الان بعد از شاید 5-6 ماه از بازی که اومده و خوب بودن بهتون بگم که روی اونا چنج کنید و روی اونا بتونید کار کنید تا اینکه بخواید همه رو تست کنید و شاید هیچ پیدا نکنید اون چجوری بگم هیرو خودتونو. پس من کمکتون میکنم که هیرو بهتری پیدا کنید و بهتونم میگم که شاید کدوم بهتره، داخل چی بهتره. پس بریم با هم ادامه ویدیو رو ببینیم. خب در وهله اول این هیرو آبرامز، بعد اینجا من این رو بهتون میگم و حالت بک‌گراندش هم بهتون میگم که چه تیل و داستانی داره. اینا هم یه کلی به هم دیگه یه نگاهی میکنیم. خب داستان این یه کاراگاه که میگه سرنوشت خیلی باش بدتا کرده، بیشتر چیزایی که میگیره بر اساس خیرخواهی ان اون پروندهایی که گرفته تا الان و بیشتر دنبال حل کردن موضوعاتن که فقط تمومشون کنه. میگه یه موضوعی پیش اومد، انگار زنش بهش خیانت کرده، حالا با یکی که اینجا هست و اسمش هم نوشته نمیدونم کیه، و این دنبال اینه که بفهمه چرا بعد از اون یک نامه خونی رسیده دستش و بهش گفته که نذار این کار رو انجام بدن. حالا اینم پیگیر اونه و میگه خونه‌ش آتیش زدن، ماشینش رو ترکوندن، دفترش رو 2 بار جابجا کردن و الان در پی اینه که مشکلی که الان هست رو حل کنه و به یه جواب برسه. همونجوری هم که میبینید اما کپچرش اینه، هوی دمیجش خوبه، تقریبا جون خوبی هم میگیره. حالا یه سری قدرت ها هم داره که دمیجش بر ثانیه اینقدر، این دمیجش 40، این هم دمیجش 12 تا شارژ میشه، کولداونش هم نوشته و استانش هم مثلا با این قدرت استان میکنه ولی 150 تا دمیج میده. هرچی از یک شروع میکنیم کمه تا میرسه به بالاتر و قدرتمندتر میشه. خب این شخصیت هم داستانش اینجوریه که انگار یک خانومی که تقریبا داخل آهن فروشی کار میکرده یا آهن جمع میکرده ساختش، حالا بنا به یه تراژدی خیلی بدی، انگار همش یه تراژدی دارن از اول داستان ساختش و اون خانومه یه جوری از بین رفته، یا رفته تنهاش گذاشته یا از بین رفته، دقیقا ننوشته، ولی میگه این خودش ارتقا داده، بهترش کرده و وارد این مسابقات ددلاک شده. حالا دیگه اینم همه دنبال یه جوابی هن، ولی خب میگه کلن روزها تلاش کرده، یک روتینی داشته، اون روتین به هم خورده و شروع کرده به اینجا و کلن در کار لیزر و اینجا هم نوشته داخل کار لیزر و هوک و قلاب و اونجور چیزاست و میتونیم بگیم یک شخصیت میانه داره. حالا بر اساس چیزی که اینجاست یه شخصیت میانه، هم تیراندازی داره، همین که درگیری های نزدیکو داره. خب میگه این خانم هم یه عضو باندی بوده و اون باند به خاطر اینکه گفتن روح‌ها رو دیگه نکشید، برید آدم‌ها رو بکشید بهتر پول میدن، از اون باند اومده بیرون و الان داره به عنوان یک قاتل قراردادی کار خودش انجام میده و اینجا هم دنبال ارواح، همون روح‌ها داخل این بازی. خب کلا سول که میگیرن همون روح میشه. میگه حالا داستانش اونجوریه و شخصیت تقریبا میتونم بگم میانه هم داره، تقریبا شخصیت میانه ای رو به میل اتک داره، نه حالت بولت دمیج تیر و اونجور چیزا، به حالت میانه داره. بیشترشون میانن، حالا بعضی خیلی قوی هن داخل تیراندازی. این آقا خب این شخصیت اول بذارید داستان رو بگم. داستانش اینجوریه که یه پروفسوری از کلمبیا و میگه خیلی پروفسور خوبی بوده، داخل کار خودش خبره بوده. موقعی که داخل یکی از پارک‌های مرکزی شهر بین فضا و زمان شکافی به وجود میاد، اول نفر
وارد اونجا میشه و تحقیق میکنه، میرسه به یک جا و به قدرتی که میخواد یک ستاره مرده رو دوباره زنده کنه. حالا بر اساس قدرت تحقیق هر چی که هست اینجا ننوشته، ولی میگه همون باعث شد که بدنش از بین بره، ولی با اون فکر و خلاقیتی که داشت دوباره تونست خودشو به عنوان یک ستاره نیمه مرده، حالا جوری که داخل تصویر میبینید، زنده کنه. حالا بحث ستاره اونجور چیزش هم هست به خاطر اینه. و اینجا هم نوشته یه حالت هیلر مانند داره، اینجا لاک میکنه انمیا رو، حالت ساپورت مانند میتونیم بگیم داره. خب کلا داستان این شخصیت اونجوریه که این آقا داخل یه انجمنی بوده 40 سال، خیلیه، و ارواحو میکشته که به انسان‌ها ضرر نرسن. بعد از تایمی که دیگه میگذره و حالت بازنشستگیشه، میره میذاره کنار، میره پیش خانواده‌اش غذا میپسه، حالا هر کاری که بکنن اون موقع خیلی حالت بازنشستگی بهش حال میده و خیلی عاشقانه با مردم و خانواده‌اش داره کاراشو انجام میده و با صاحب پسری میشه دیگه، کمانو میذاره زمین. بعد یه اتفاقی پیش میاد، خونه پسرش میسوزه، تازه ازدواج کرده و از بین میره و میفهمه پسرش یک قدرت خیلی چجوری بگم جالبی داره برای اینکه بخواد آتیش خاموش کنه، ولی خب اون قدرتش هنوز باز نشده، حالا مثل قدرتایی که بقیه دارن، و کلا همه از بین میرن. نصفی از خانواده‌اش از بین میرن، دوباره کمانو بر میداره و متوجه میشه که مسئول این آتش سوزی ها یه نفر بوده، یه گروهی بودن و به خاطر همین میاد داخل مسابقات شرکت میکنه که بتونه مسئول اون آتش سوزی و خاصه مگه آتش نشانی ها پیدا کنه. حالت جوری هم که میبینید شخصیت دوربردی داره و قدرتاش هم کلا با کمان و اونجور چیزان. خب این خانم هم یه قدرت خیلی سیاه داره، جز یه انجمن سندمنه و یکی از بانوان خبره همون انجمن سندمنه که خیلی حرفه‌ایه و خیلی حالت جاسوسی مانند داره و عموما کارش اینه، حالا داستانش کارش اینه که تهدیدا رو شناسایی کنه، ارزیابی کنه و اگه نیاز بود از بین ببره و میتونیم بگیم یه حالت سایلنت مانند داره، یه چیزی بین ساپورت و حالت دوربرد داره شخصیتش، اونجوری خیلی میتونیم بگیم بهتره. خب میگه این خانم یه کلانتر یه شهر کوچیکی بوده، همه چیز اوکی عالی، هیچ مشکل نداشته، یه قاتلی میاد وارد شهر میشه، از اون به بعد که یه قتل داخل موزه انگار اتفاق میافته، بعد از اون قتل‌ها خیلی زیاد میشن، خیلی خبیث‌تر بدتر میشن، به یه حدی میرسن که دیگه سینه‌هاشون باز شده، قلباشون از بین رفته و خیلی نیروهای خبیث بیشتر میشن، اون حالت علائم خبیث‌تر و جوری میشه که کلن میاد وارد نیویورک میشه بعد از اون موضوع و میخوان موقعی هم که اون طرف رو بگیرن حدوداً میتونیم بگیم که یه جوری فرار میکنه، فقط این میفهمه بقیه نمیفهمن. میگه الان من داخل این مسابقات شرکت کنم و بتونم اون طرف رو پیدا کنم، چون اون طرف حالا ایزروبای چنین اسمی داره، داخل این مسابقات شاید یا ردش رو بتونم بزنم یا که بتونم بهتر پیداش کنم. شخصیتش هم میتونیم بگیم که حالت میان برده، یعنی نه دور برده نه خیلی ملی وپن و اونجور چیزاست، یه چیز حالت میان برد رو به شات و اونجور چیزاست. این شخصیت هم انگار فقط یه حالت خوشگذرانی داره، خیلی کارش با آتش خوبه، الان میگه از نسبت به جوانی خودش، نسبت به جوانی که داشته خیلی الان شخصیتش آرومتر شده، بهتر شده و بارمنه همونجوری که میبینید و آمده داخل مسابقات اون خوی وحشیگری و سرکشی و جوانی خودش رو یه جوری آروم کنه و همچنین هم یک شخصیت میان برد داره. خب میگه شخصیت اسمش ایویه، یه حالت خفاش آپدیت شده است، یه چنین چیزی نوشته بود. میگه موقعی که یه سری حمله کردن به یه شخصیت، یک انسان کوچک، رفت نجاتش داد، حالا غریزی، و از اون به بعد اون شخصیت یا اون انسان کوچک آوردش خونه، مردم خیلی باش بد رفتاری میکردن ولی کم کم دوستش داشتن، کارشون رو انجام میداد و بعد از تقریبا 2 دهه، آره میتونیم بگیم تقریبا بعد 2 دهه از اون خونه میاد بیرون، از اون روستا که تو اسپانیا میاد بیرون، کار باش کلا انجام میده و وارد این مسابقات میشه و میخواد ماهیت واقعی خودش رو بفهمه و همونجور هم که میبینید حالت ساپورت داره، یک حالت کمک کننده داره.
اینجا هم مگزینشیاشو میبینیم که میدونیم یک حالت میدله، نه خیلی دیفنسه نه خیلی آفنسه، حالت میدل میره جلو که ساپورتیو هم نمیتونیم اسمشو بذاریم. خب میگه کلوین یه دانشمند اخترشناسه، میگه بعد از اینکه کلی سن ازش رفت و تحقیق کرد، هشتمین دروازه اخترشناسی، هشتمین دروازه اختر نمیدونم چیه، اخترشناسی، اختر فیزیک چیه، پیداش کرد داخل قطب شمال. تونست یه گروه کوچیک از دوستاشو جمع کنه و رفتن شمال. بعد از اینکه کلی داستان برشون پیش اومد همه از بین رفتن و دیگه بر نگشتن. بعد از چندین سال یه کشتی ماهیگیری پیداش میکنه ولی دوستاشو پیدا نمیکنه. موقعی که میاد یخ باز میکنن شوکه میشه، بیدار میشه ولی هوشیاری نداره، ذهنی نداره. در اون حین یه مقدارم میخوان زخم و چیزاشو ببندن که زخم داره، میبینن خونی نیست. همه متعجب میشن که چرا زنده مونده. خودش هم یادش نیست که چه اتفاقی افتاده که اونجا زنده مونده و کار باش انجام داده. یه حالت میتونیم بگیم ساپورت هم داره، حالت فریز انمی داره، ولی خب کلا در موردش خوندم یه شخصیت میتونیم بگیم خیلی ساپورت قوی داره. خب میگه این لیدی گیست یا گیست میگه که خیلی شهرت خیلی بالایی داشته، زیبایی خیلی بالایی داشته همونجوری که میبینید و کلا کارش این بوده که از زیباییش پول در می‌آورده. ولی خب منظورم از زیبایی پول در می‌آورده یعنی خوانندگی و شعر، رقص و اینجور چیزا، نه اون فکری که شما دارید میکنید. بعد از اینکه پیر میشه میاد داخل خانه سالمندان، با یک تقریبا اهریمنی قراردادی میبنده که میگه تو جون تو به من میدی، حالا با همین پیری اونجور چیزات کار ندارم، برای من کار میکنی و بعضی از خونا رو میگیری که بتونی جوان بمونی. حالا این موقعی که پیمان باش میبنده خیلی زرنگی میکنه، یک جوری پیمان میانه انجام میده، یعنی که نه اون به اون، نه اون تسلط کامل رو این داشته باشه نه این بتونه فرار کنه و با یه قطعهای خیلی کمی و خون بقیه و اونجور چیزا میتونه زندگی خودش رو ادامه بده و قدرتاشو داشته باشه. و همونجوری هم که میبینید حالت هیلینگ داره ولی یک حالت باز ساپورت نداره. میتونیم بگیم شخصیت میان بردی داره، میان رده ای داره، میدلی داره. میدلیست خب میشه خاور میانه، کلا یه حالت میدل داره اونجوری بگم. خیلی جالبه کلا این شخصیت که شخصیت حالت دور بردی هست، ببخشید نزدیک بردی هست یا اتکره، نوشته جیکوب لش is an asshole، یعنی یه آدم فوق‌العاده کونیه. البته ببخشید نمیگم بیادبی شد، یک آدم فوق‌العاده لاشیه، هیچ داستانی هم نداره. اینه میارم کلا داخل هوا و اونجور چیزا میزنم، یه حالت اتکر رو اونجور چیزا بهش بدیم خیلی خوبه. حالا بریم سراغ مگی که ببینم داستان مگنیش چیه. خب میگه این خانم از 4 سالگی علاقه خیلی زیادی به چیزای ماشینی داشته، یواش یواش تا 10 سالگی یه سری چیزا رو درست میکنه داخل خونه، تا سن 15 سالگی که اینجا نوشته دیزاینر ماشین میشه و خیلی اختراعات زیادی ثبت میکنه. یواش یواش وارد عرصه نظامی میشه. بعد از عرصه نظامی یکی از فناوری های بخش نظامی همون شهر خودشونو به دست میگیره ولی روی خودش تست نمیکنه، میاد بر اساس قطعات ماشین و دیزاین ماشین یه سری دستگاه میسازه و وارد این داستانا میشه. حالا اونجوری هم که میتونیم اینجا ببینیم یک حالت ماشینگان داره، یک حالت میتونیم بگیم شاید آفنسیو داره، دیفنسیو اونجور چیزا نیست، میره جلو میزنه ولی خب یه حالت باز میتونیم بگیم میدل، یه چیزی بین میدل و آفنسیو داره که بره جلو، آنچنان ساپورت و خیلی دور برده اونجور چیزا نداره، درگیری ماننده بیشتر. خب میگه که این آقا هم یه حالت قدرت بدنی خاصی داره که اومده داخل این مسابقات و قرار یک حالت سیاسی مانند داشته باشه و کلا جریانش اینه که با بدنش خیلی کارا میتونه، یه خیلی فرما میتونه به بدنش بده، خیلی کارا میتونه با بدنش انجام بده که تا 45 دقیقه که انگار تایم بازی هست یا حالا بیشتر یا کمتر نمیدونم، میتونه یه سری قدرت‌های به خصوص داشته باشه. کلا همینه. میگه
بحث دیپلماتیک میشن داره اینجا نوشته، بحث ماموریت دیپلماتیک یا سیاسی داره که اومده یه سری چیزا رو داخل اینجا که همون آمریکاست درست کنه. بذارید این شخصیت مو و کریل رو با هم دیگه ببینیم. خب میگه مو و کریل از زیرزمین شهر اومدن به وجود اومدن و اومدن بالا، کلن سیطره زیرزمینی شهر رو دست دارن و خیلی هم قدرت بالایی داخل زیرزمین دارن و بعضی از موقع هم داخل بخش زیرزمینی شهر نیویورک که خیلی ورود میکنن و مردم میخوان سوء استفاده کنن بهشون یه درس خیلی خوبی میدن همین دو شخصیت، والا با نیروهایی که دارن و اینکه بهشون یاد میدن که زیرزمین مان ایناست. اینجا هم نوشته یه حالت ساپورت داره، یه مقدار صدام گرفت. اینجا نوشته که یه حالت ساپورت داره و ساپورت به میان برد میتونیم بگیم هست. و این آقا هم پارادوکس کلا میگه کارش اینه که یه سری رازها رو بفهمه، یه سری رازها رو پیدا کنه و به مردم یا همه نشون بده و الان اومده داخل این بازی‌ها که هم یه سری از رازهای که خودش دنبالشونه و اون انجمنش دنبالشونه فاش کنه و به بقیه هم بتونه این فاش کردن رو نشون بده و اینکه بگه. البته آقا نیست والا، خانم با رونایی که این داره. آره خانم، آقا نیست، خیلی روناش دخترونه و تیپش کلا دخترونه است. شخصیتش هم باز میتونیم بگیم میان برده، چون با زمان اونجور چیزا کار داره، با تایم کار داره، میتونیم بگیم میان برده. خب این آقا پاکت، خب نوشته اسمش اصلیش آریان فریک فاکس یا فریک فاکس و کلا میگه داخل سن 18 سالگی، کلا تولد 18 سالگیش بر اساس تیری فوت کرد، مرد. 5 سال خودش جلد کرد که مرده و الان میخواد با شخصیت پاکت وارد مسابقات بشه و یه مقدار متوجه بشه که چه انجمنی پشت قتل خانواده‌شن یا اینکه دنبال کلا عزیزان و دوستانشن و میگه دوست ندارم شخصیتش یا آیدنتیش کلا بقیه بفهمن. یه شخصیت تقریبا دوربردی هم داره میتونیم بگیم و این شخصیت خفنیه، اینو واقعا دوست دارم. یعنی شخصیت شدیدن اینجوری که اگه ببینید هیچ بولت دمیجش، اگه برید آخر قبل های ویدیو رو یه مقدار قبلتر ببینید، بولت دمیج خیلی بالایی داره و قبل از اینکه بخوام آخر ویدیو بگم شخصیت ها تا 5 شخصیت اول بازی کدومشونه، این آقا اولیشه. بریم داستانش هم بفهمیم که داستان خیلی زیاد هم داره، داستان خیلی سهمگینی داره. میگه یک حالت عرفانی داره، یک حالت قدرت عرفانی داشته، خیلی قدرتمند. اومدن 7 دولت، حالا همونجوری که میبینید لباس زندان دستش، اومدن زندانیش کردن و یه دستگاهی ساختن که با برق کار کرده و حالت عرفانیشو گرفتن، چون خیلی شخصیت قدرتمندی بوده، خیلی هم قدرتمندی داشته و اینکه بعضی که میگیرن زندانیش میکنن و کلا قدرتش ازش میگیرن و خیلی زجر و شکنجش میدن، یه مقدار از قدرتشو پنهان میکنه، موقعی که دیگه خواستن از بین ببرنش آزادش میکنه، بقیه رو دیوونه میکنه که باعث این که همدیگه رو بکشن بشه و در نهایت خودش آزاد میکنه، ولی به خاطر اینکه محدودیت ها خیلی روی زیادن و یه بخش زیادی از قدرتش از دست داده، مجبور میشه از این دستگاه استفاده کنه و وارد این مسابقات بشه و الان کسی زیاد نمیتونه متوجه بشه که 7 اون شخصیت فوق‌العاده قدرتمندی بوده که داخل گذشته است. خب اینم میگه یکی از اون شخصیت‌های اصلی انجمن باکستره که داخل این بازی و خیلی ازش شنیدیم و میگه که یه آدم محتاطیه، یه سری مشن‌ها خیلی خاص بهش میدن و الان سر مشنی اومده داخل این بازی و آدم مهمی هم میتونیم بگیم از اون حالت انجمنی داره و همونجور هم که میبینیم میان برده. قبلی هم 7 فوق‌العاده آفنسیو، فوق‌العاده شدیدن آفنسیو و اتکره، اینو هیچ وقت من نمی کنم ازش. بریم برای ای شخصیت هم خواهم چیز 7 رو داره، پشمام، بولت دمیجش چقدر پسر، این اوج قدرته، یعنی از 7 هم که 10
بالاتره، ولی خب قدرت زیادی نداره، قدرت خیلی پخشی نداره مثل 7. حالا ببینم بک‌گراند این چیه. داستانش اینه که نتونست قدرت خودشو باز کنه، خانوادش یه مقدار مورد تمسخر قرارش دادن و یه سری کارت بهش دادن، کارت شعبده بازی. میگه با یکی داخل دانشگاه های سکول، دبیرستان ببخشید، آشنا شده و اسمش ساواناه بوده یا سواناه، یه چنین چیزی بوده. یادش میده که با کارتا هم میتونه جادو کنه، زبونم کلافی خواست صحبت کردم. و بعد از که یه واقعی برای دختره پیش میاد از بین میره، یواش یواش خودش رو اینقدر قوی میکنه داخل این قدرت که تبدیل میشه به یه شعبده بازی با این تم و بعدش وارد بازی ها میشه. ولی جوری که نوشته حالت گوست مانندی گرفته، اینم شخصیتش کلن از بین برده. خب ببینیم این بانو خوشگله که اسنایپ خیلی زیاده دور برده جریانش چیه. میگه این خانومم ویندیکتا یه قدرت روح خیلی بالایی داشته، یه مقدار محدودش کردن، یه مقدار اذیتش کردن، ولی اون باز همچنان دوستدار بشریت، دست به چیز خرابی نزده و اینکه وارد مسابقات شده که دوباره متوجه بشه چیه و کلا کارش هم اسنایپ زدنه. بذار ببینم این حالت ژله‌ای چی میگه. میگه این ماده از مثلث برمودا اومده، یه مثلث برمودا یه چیز واقعا واقعیه، حالا جوری که اینجا نوشته. و میگه همین حین که این شخصیت اومده بیرون، یه شخصیت خیلی خبیث دریایی هم اومده بیرون، خیلی ها رو قتل عام کرده داخل آب و این شخصیت، حالا شخصیت یا موجود دقیق نمیدونم، با یکی هماهنگی کرده، یه همکاری داشته، این بدن رو بهش داده و حالا با این بدن اونو یا تونستش، حالا دقیقا ننوشته، یا تونستش شکست بده داخل اعماق اون دریا، یا اینکه اومده اینجا خودش یه مقدار بهتر کنه دوباره بره شکستش بده. یا حالت شخصیت میان بردن داره. کلا میگه وایپر این شخصیت کلا کارش این از زندان فرار کنه و هیچ وقت دستگیر نشه. اگه هم دستگیر میشه البته فرار کنه، نه هیچ وقت دستگیر نشه. میگه کلا کارش اینه، یا میره کمک میکنه بقیه بیان بیرون، یا خودش عمدن میره داخل میاد بیرون. و میگه کلا هم الان فقط برای پولش اومده داخل این بازی و داره بازی میکنه. یا حالت ساپورت هم داره، چون ونام اونجور چیزا داره، میان برد نیست، یه چیزی در حدودای همون ساپورت میشه. خب واردن ببینم این چی میگه. خب میگه کلا اینا میگه مردم فکر میکنن 50 سال پیش جریان این قدرت ها ماورا و طبیعی اون چیزا با وجود اومده، ولی میگه از خیلی قرن‌های پیش، نه 50 سال پیش وجود داشته و این خانواده واردن حامیان اونا بودن، با مبارزه با کیمیاگران میکردن. و میگه همون جریان پارک مرکزی که موقعی که یه شکافی بین زمان و فضا افتاد، اینا خانواده اینا هم رفتن حضور داشتن و میگه کلا کارشون اینه که از مردم در برابر ماورا طبیعی و کیمیاگری های خیلی خاص دفاع کنن. ولی میگه نسل به نسل کمتر شده، الان یه مقدار دیوونه شدن، ولی قدیم خیلی قوی بودن و همونجا هم که میبینید شخصیتش ساپورته. خب اینم یه حالت باونتی گیره، کلا کارش اینه که باونتی میگیره و کسایی که برای سرشون پول گذاشتن میره میگیرش. و تم قدیمی هم داره. ببینم چند نفر دیگه موندن. نفر آخره. خب یاماتو گوداسای. ببینم میتونم با ترنسلیت ترجمه کنم. چیزی ازش زیاد نفهمیدم، ولی فهمیدم از یه سازمان خیلی خفن و خلافکارانه ژاپنی ان بکنم. آره. و اینکه خیلی کارشون با شمشیر خوبه. بر اساس یه اتفاقی که میان نیویورک، این دختره میمونه، حالا اگه شخصیتش دختری باشه، و داخل مسابقات شرکت میکنه. شخصیتش هم که کلا میدونید میلی وپنه، نه نزدیک برد نه دور برد، کلا حالت میدل خیلی قوی داره. و الان بذارید 5 شخصیت هم بهتون میگم که کدوم 5 شخصیت از همه بهترن. خب شخصیت اول 7 که گفتیم خیلی قویه. شخصیت دوم کالیکوه
که یه حالت میان برد خیلی قوی داره. شخصیت بعدی ویه که ساپورت شدیدن قوی و خوبیه. شخصیت بعدی اینه که باز میتونیم بگیم یه حالت میان برد قوی داره. حالا میلی و چیزاش کار ندارم ولی میان برد قوی داره. و شخصیت آخرم مو و کویل هم میتونیم بگیم میان بردن. این هم 5 شخصیتی هستند که گفتم آخر سر بهتون میگم و رو اینا بتونید اگه دوست دارید سعی کنید که کارباشون انجام بدید و ازشون لذت ببرید. حالا بقیه هم اگه دوست داشتید تست کنید، شاید کلا با بقیه راحت بدید. این ویدیو هم خیلی شد. شاد و پیروز باشید. آدیوس.